برگشتید با یه ویدیو آنباکس دیگه. این بارم بازم یه سری لوازم از دیجیکالا، لوازم آرایش البته خریدم. اومدم که اینجا با هم دیگه آنباکسش کنیم، به شما نشون بدم. قبل اینکه بریم سراغ آنباکسمون یه درخواستی ازتون داشتم، حتما سابسکرایب کنید، لایک بذارید، زنگوله رو روشن کنید. بچه خواهش میکنم ازتون، این کارتون واقعا برای من دلگرمیه، باعث میشه که هر چه سریعتر من ویدیوها رو آپلود کنم، ویدیو بگیرم، بسته ها رو سفارش بدم، آنباکس کنم، که کلی به هم دیگه کمک کنیم سر محصول خریدن، به هم دیگه اطلاعات بدیم. هر یه دونه لایکی که میزنید، سابسکرایبی که این چنل رو میکنید، واقعا برای من دلگرمیه و باعث میشید که من خیلی سریعتر پیشرفت کنم و کلی از این ویدیوها براتون آپلود کنم. محصول اولمون این باکس کوچولو است که فکر میکنم یه دونه محصول داخلش، اگه اشتباه نکنم یه دونه محصول بود که یه فروشنده جدا از دیجیکالا بعد برام میفرستاد. حالا خودم نمیدونم چیه. بریم بازش کنیم ببینیم که تو این جعبه کوچیکی که انقدر سبکه چی میتونه باشه. اولین محصولی که توی اون جعبه کوچولو بود یه دونه کانتور مدادیه از برند ورشیبه. بعد بچه‌ها این ساخت ایرانه، یعنی پاستیلی خیلی باحال داره، یعنی انگار که پاستیل باز کردی، خیلی باحاله. بعد اینکه تستش کنیم رنگشو، بچه‌ها خیلی باحاله، زمانی که میکشی عین کره میمونه، خیلی باحال کشیده میشه. بعد حالا باید ببینیم که عین بلند کردن چجوریه و اینا، با دست که اصلا اذیت نمیکنه، خیلی خوب بلند میشه و اینا. بعد کسایی که خریده بودن از ماندگاریش و از این کره‌ای بودنش خیلی نوشته بودن و راضی بودن. محصول بعدی هم که سفارش داده بودم این پرایمر براونوس مدل 01 بهش بود. بعد اینکه نوشته بودن که خیلی خوبه و اینا، حالت مات و مخملی داره، راضی بودن خیلی از این برند استفاده میکردن. بعد 400 خورده ای بود، ولی اون موقع که من گرفتم توی تخفیف بود، یعنی یه تخفیف خیلی حسابی خورده بود بهش. بعد منم کامنتاشو که دیدم گفتم خب خیلی دارن از این برند استفاده میکنن، بعد نیست آدم حالا از یه جای شروع کنه ببینه چجوریه دیگه. گفتم منم بگیرم ببینم که چجوریه. بذارید دو دستم کم تستش کنم. فکر کنم شما هم دیدید بچه ها، از این بغله انگار که باز شده بوده یا ترک خورده فکر کنم. بعد بذارید یه دستم ماساژش بدم ببینم چجوریه. بو نداره، هیچ بویی نمیده. بچه فکر کنم زیاد شد حالا اون مقداری که یهو پاچید بیرون، ولی یه حالت چرب داره، انگار روی دستم چرب شده، چون حالا روی پوست و اینا نیست. من نمیتونم ببینم که چقدر روی منافذ تمرکز میکنه و اینا، ولی وقتی میزنی کامل حسش میکنی. روی دستم که حداقل حتی با اینکه پوستش سفتره، من دارم حسش میکنم که یه چیزی روی دستم هستش. حالا روی پوستم باید تست کنم ببینم چجوریه. محصول بعدی هم که گرفتم این ژل ابرو مولدیه، اگه اشتباه نکنم اسمشو درست بگم. خیلی دیده بودم که صابون ابروش استفاده کرده بودن، خیلی راضی بودن. بعد چون من زیاد اهل صابون ابرو نیستم، همیشه ترجیح همینه که ژل ابرو استفاده کنم. اینم توی دسته اقتصادی خیلی ازش خوب نوشته بودن و اینا، دیگه ترجیح دادم یه دونه بگیرم از این برند ببینم چجوریه، ببینم ارزششو داره یا نه. بو نداره، هیچ بویی نداره. ببینم ارزششو داره یا نه. قیمتش هم خیلی مناسب بود. همه قیمت‌ها رو براتون میذارم. حتما اگه شما استفاده کردید از این برندها توی کامنت بگید که به دوستای دیگه‌مون هم کمک بشه تو خرید اینا. ولی من که در مورد این برند، در مورد صابون و ابرو ایناش خیلی شنیده بودم. حالا امیدوارم که این ژل ابروش هم خوب باشه و کاربردی. محصول بعدی که سفارش دادم فکر کنم خیلیاتون استفاده کردید، ولی راستیتش من اصلا از این روژگون مایه‌های حرارتی استفاده نکردم. بعد اینکه دیگه گفتم یه دونه بگیرم ببینم چجوریه، چون شنیده بودم که با حالا دمای پوست رنگشو نشون میده و اینا. ترجیح دادم یه دونه بگیرم استفاده کنم ببینم چجوریه. بذارید تستش کنم روی دستم، رنگشو با هم دیگه ببینیم. بچه اولش که میزنید خیلی باحاله، کاملا سفیده. بعد حالت اون فید کردنه انگار یه رنگی به پوستتون میده. یه بوی لوازم آرایش میده، بوی خاصی نداره. اینم رنگشه، نشونتون بدم رنگشو. یه رنگ صورتی خوشگل باربی توره، رنگش با لباس هم و اینام ست شده. اینم
محصول بعدی که گرفتم یه ریمل حجم دهنده ویولت مدل مکس 2. بچه من چون کلا موجه هم بلنده همیشه ترجیح همینه که ریملی بگیرم که حالا فرق نمیکنه اقتصادیش باشه یا لوکسش باشه، همیشه ترجیح همینه که یه ریملی باشه که موجه هامو یا حالت اینکه حجم بده. حجمش هم خوبه ولی من ترجیح همینه، همیشه طرفدار اینم که موجم پر بشه تا اینکه بخواد بلندتر بشه، چون به هر حال قد کافی و اینا رو داره. اینم اپلیکاتورشه، نشونتون بدم. از این مدل و این رنگش نوشته بودن که خیلی حجم دهنده است، خیلی خوبه دیگه. منم گرفتم. محصول بعدی که گرفتم یه دونه لیپ لامپره از برند اولیبولا که رنگای خیلی زیادی داشت، تنوع رنگیش خیلی بالا بود. بعد من ترجیحاً این بود که چون رنگاش خیلی زیاد بود، یه سریه که حالا گرفته بودن تست کرده بودن رو دستشون، من از رو انتخاب اونا تونستم انتخاب کنم. حالا امیدوارم که رنگ خیلی خوبی داشته باشه. این اپلیکاتورشه، از این اپلیکاتورا داره، باید بچرخونیش ازش بیاد بیرون. یه رنگ خیلی باحال داره، حالا بذارید روی دستم تستش کنم. بچه این رژگونه ها واقعا به سختی پاک میشه. بعد اینکه یه بوی توت فرنگی، نه یه بوی آلبالویی خیلی باحال داره. اینم رنگشه، من از رنگش که خیلی خوشم اومد. کسی که استفاده کرده بودن زده بودن که ماندگاری خیلی باحال داره، روی لبم اصلا سنگین نیست. اینم از رنگش. که گرفتم یه دونه پالت سایه است از برند کنویس که توی دسته اقتصادی قرار داشت، ولی بازم خب اینم تخفیف خورده بود. خیلی سایه های و برندهای مختلف داریم دیگه، هممون میدونیم، ولی بچه ها من کامنت رو که میخوندم از این پیگمنتش و ماندگاری سایه‌اش خیلی تعریف کرده بودن و گفتن که حالا خیلی خوبه. من قدیم کرم پودرش رو استفاده کرده بودم، کنویسو، ولی هیچ وقت از محصولات دیگهش استفاده نکرده بودم. یه دونه از اینا داره داخلش، حالا انقدر چرخیده واقعا رنگو گرفته به خودش. اینم رنگای قشنگشه، حالا نمیدونم توی دوربین کامل میبینید رنگشه یا نه. یه رنگای خیلی باحال داره. بریم که با هم تستش کنیم ببینیم رنگاشو با هم دیگه تست کنیم ببینیم چه شکلیه، چه جوریه پیگمنتاش. اول از این مشکی شروع کنیم. مشکیش یه کوچولو شاین داره، این مشکیشه، شاینش خیلی کمه، الان نمیدونم میبینید یا نه. رنگ بعدی این آبیه، ولی پیگمنتاش بد نیست خدایی، نه شما موافقید؟ پیگمنت های خوبی داره. اینم یه رنگ دیگه شه. رنگ بعدیش یه رنگ دیگه، یه رنگ دیگه هم تست کنیم. اینم یه رنگ دیگه شه. حالا دیگه رنگش رو بیایم یکم بالاتر تست کنم. این رنگ رو، اینم یکی از رنگاشه که تقریبا نقره‌ایه. خب بریم سه تا رنگ دیگهش. اینم رنگ پیگمنتش خیلی زیاده واقعا روی دستم. حالا این سفیدش رو این پایین براتون تست میکنم. اینم سفیدشه، این بالا تست میکنم دیگه، دستم جا نداره واقعا. روی این تست کردم. بچه پیگمنتاش واقعا خوبه، پیگمنتاشو من دوست داشتم. بعد حالا من با انگشت برداشتم، با براش برداشتم، ولی تا اینجای کار که اصلا پودری نشد و من پیگمنت و رنگاشو خیلی دوست داشتم. ترکیب رنگاش خیلی خوب بود، حتی سفید و مشکیش هم به نظر من پیگمنت خوبی داشت. مثلا آخری هم که سفارش دادم این براش 10 عددی بود که حالا سایزهای مختلف داره مناسب سایه و اینا. اینم تقریبا ازش خوب گفته بودم، ولی خب بچه‌ها رنگ سفیدش فقط تخفیف خورده بود، یعنی زیر 200 تومن بود. رنگای دیگهش بالای 200,000 تومن بودن. این یه مدلشه. بچه‌ها تراکمشون بد نیست، ولی خب کوچیکن دیگه، یعنی تو سایز مینی سایزن. اینم تراکم این یکی یه سایز دیگه شه. و خب اینم، اینا همشون برای سایه است دیگه، سایزهای دیگه شونه. تراکمش و اینا خیلی خوب احساس میکنم چیز بدی نیستن، یعنی قابل استفادن. اونایی هم که خریده بودن راضی بودن. حالا دیگه ریزش و ایناشو طی استفادهش میشه فهمید. تراکم این براشای بزرگترش هم تقریبا قابل قبوله. اینم سایزهای دیگه شه. اینم دستشه، دسته خیلی خوشگل ماربل داره.
حالا دیگه جدا شدن و اینا باید استفاده و حالا تست کردن و اینا بفهمم. ویدیوی آنباکس امروزمونم تموم شد. امیدوارم که دوست داشته باشید، کلی لذت ببرید. لطفاً حتما سابسکرایب انجام بدید، لایک بذارید، کامنت بذارید، زنگوله پیجم روشن کنید تا هر وقت ویدیو آپلود شد خیلی سریع براتون بیاد نوتیفیکیشن، و اینکه کلی ازم حمایت کنید که من بتونم کلی از این ویدیوهای قشنگ آنباکس براتون بسازم که کلی بتونیم به هم دیگه کمک کنیم. دوستتون دارم.